بله، در اینجا به واکنش‌های شما در شبکه‌های اجتماعی درباره انتشار همین فایل صوتی و افشای فساد در سپاه پاسداران می‌پردازیم و البته آقای قالیباف که اسمش دوباره مطرح شده همراه با نوشین خانی در استودیو. ریحانه، واکنش کاربران به طور خیلی گسترده‌ای به افشای این فایل صوتی همچنان در شبکه‌های اجتماعی ادامه داره. در کنار تمام نظراتی که کاربرها دارن و من به جزئیاتش اینجا حتما خواهم پرداخت، مهمترین چیزی که کاربرها درباره‌اش صحبت می‌کنن و می‌نویسن احساس ناامیدی از رسیدگی به تخلفاتی از این قبیله که معتقدن هیچ اتفاقی نمی‌افته و این هم یک بازی هست و میگذره و تمام میشه. بریم یک بخشی از این واکنش‌ها رو با هم مرور کنیم. فایل صوتی گفتگوی فرماندهان ارشد سپاه پاسداران درباره فساد بزرگی که در زیر مجموعه این نهاد اتفاق افتاده این روزها دست به دست میچرخه. با اینکه رهبر جمهوری اسلامی و سپاه و قوه قضاییه از این فساد اقتصادی گسترده در شرکت‌های سپاه و شهرداری تهران با خبر بودند، اما قالیباف یکی از متهمان اصلی این فساد مالی حالا رئیس مجلس و البته سرمایه‌های ملی صرف فعالیت‌های سپاه قدس و نیروهای نیابتی شده. کاربران توییتر معتقدند ساختار جمهوری اسلامی فاسده و هیچ برخوردی با مجرم نمی‌کنه و بدتر این که به متهمان و سوء استفاده‌گران درجه و جایگاه بالاتر هم میده. کاربری نوشته اون هزاران میلیاردی که توی فایل صوتی ازش صحبت میشه حق بچه‌های سیستان و بلوچستان و ایلام برای داشتن یک مدرسه عادی بوده. حق مردم خوزستان و کردستان برای داشتن جاده استاندارد بود و حق مردم تهران برای داشتن سیستم حمل و نقل عمومی به درد بخور. اون پولها برای مردم بودن، نه سهم شما. کاربر دیگه هم میگه از بام تا شام جون بکنی برای یه لقمه نون. اون وقت فرماندهان فاسد سپاه فقط در یک فقره 8000 میلیارد پول همین مردم رو غارت میکنن و ترفیع درجه هم میگیرن. هر کسی هم اعتراضی بکنه عاقبتش جز زندان و شکنجه و مرگ تدریجی نمیشه. کاربری به اسم دلناز هم نوشته هر وقت از شنیدن فایل صوتی تعجب کردی فراموش نکن که سپاه با دزدی، غارت، تجاوز و کشتار تأسیس شده و در طول این 40 سال گذشته سر پا مونده. واکنش نماینده بهشهر به فایل صوتی در میان کاربران بسیار بحث برانگیز بوده و حتی برخی کاربران اون رو به تمسخر هم گرفتن. این نماینده مجلس گفته هر آدم عاقلی میتونه بفهمه که فایل صوتی منتشر شده ساخته و پرداخته کارهای گرافیکی و رسانه‌ایه. میلاد علوی میگه از 3 حالت خارج نیست، یا معنی آدم عاقل رو نمیفهمن، یا نمیدونن کار گرافیکی چیه، یا همه اینها رو میدونن ولی مأمورن به دروغگویی. هنگامه شهیدی فعال سیاسی هم میپرسه کار گرافیکی بر روی صوت و اصوات جدیداً ابداع شده یا فقط تخصص این نماینده محترمه؟ اما محمد رضا همتی فعال سیاسی رشته توییتی درباره اختلافات سال 78 بین سپاه و ارتش را منتشر کرده. همتی در این رشته توییت توضیح میده که قالیباف و نیروهای سپاه بدون حکم و با نیروهای مجهز به تیربار سنگین و همینطور حمایت قوه قضاییه به پایگاه نیروی هوایی حمله کردند و موفق به اشغال زمینهای ارتش شدند. این کاربر میگه در این درگیری‌ها یکی از سربازهای هوابرد هم کشته شده. گروهی از کاربرها هم به تایید فایل صوتی از سوی خبرگزاری فارس که خودش وابسته به سپاهه و واکنش کیهان و صحبت‌های شریعت مداری اشاره می‌کنند. سعید مالکی بخشی از صحبت‌های شریعت مداری رو نوشته که گفته قرار بود سپاه قدس هم از سود شرکت یاد شده سهمی داشته باشه. کجای این ماجرا ناپسند و پلشته؟ مالکی میگه به نظر شما حسین شریعت مداری خودش رو به نفهمیدن زده یا اصولا نفهمه که نمیفهمه کجای ماجرا غلطه؟ یکی از کاربرها هم میگه بعد از خبرگزاری فارس حسین شریعت مداری ضمن تایید فایل به دفاع از سپاه و قاسم سلیمانی پرداخت، البته به سبک و سیاق همیشگی خودش و با چاشنی فحاشی به اصلاح طلبان. این یعنی ابعاد این فساد اقتصادی و اختلاس بسیار بسیار بزرگتر از چیزیه که در این چند دقیقه فایل صوتی افشا شده. و در نهایت هم کاربری اینطور نوشت فایل صوتی ثابت کرد که امید به حل مشکلات نظارتی صرفاً یک سرابه و پاسخگویی هم موضوعی خنده‌دار.